فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه‌ای که تقدیم موضوعتون میشه با عنوان نیایش و ستایش. امیدوارم که در هر کجا که هستید صحیح و تندرست باشید. عباداتتون، طاعاتتون، اذکار و نیایش هاتون، ستایش ها و دعاهای شما همه طبق دستورات قرآن و سنت باشه و در این میان فعال باشید. در این میان هرچه بیشتر سعی و تلاش لازم رو انجام بدید. دعایی که در جلسه قبل تقدیم حضورتون شد دعای افتتاحی بود که حضرت علی رضی الله عنه روایت کرده بودند که عموماً بخشی از این دعا رو اکثر میدونن یا حفظ دارن، ولی بخش دوم این دعا رو اکثرا حفظ ندارن. امیدوارم که این دعا که ابتداش با وجهت وجهی للذی فطر السماوات والارض حنیفا و ما انا من المشرکین ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین لا شریک له و بذلک امرت و انا من المسلمین. ابتدای این دعا این هست، انتها دعای بسیار جامعی هست که جلسه قبل من توضیحشو دادم، ترجمهشو کردم. امیدوارم که این دعا رو با تفصیلش یاد بگیرید و حفظ کنید تا نمازهای با کیفیت بهتر و با سنت تطبیقی کاملتری نمازهای خودتون رو ادا کنید. دعایی که باز هم از پیامبر صلی الله علیه و سلم ثابت هست و خصوصا در نمازهای شب میخوندن، یکی دیگر از دعاهایی هست که ما در کتب روایی خصوصا کتاب صحیح مسلم داریم. گفتم که دعاهای افتتاح متعدد هست، متنوع هست و هر کدوم از این دعاها محور خاصی رو داره و انسان با توجه به شرایط مختلفی که درش هست میتونه افتتاح نماز خودش رو با دعاهای مختلف کنه. وقتی که بحث اظهار رغبت و ستایش الله متعال انگیزش شدید هست، خب با سبحانک اللهم آغاز میکنه. وقتی که بحث گناه، اشتباه، خطا در میان هست با اللهم باعد بینی بین خطایای آغاز میکنه. وقتی که بحث به اصلاح و نیکویی و توفیق بر نیکوکاری مطرح هست با یک سو شدن به سمت الله متعال وجهت وجهی الذی فطر السماوات والارض نمازش آغاز میکنه. در ضمن این هدایت به سوی اخلاق نیکو و رفتار نیکو هم وجود داره. اما در این روایتی که در این برنامه خدمتتون تقدیم میشه حدیثی است که حضرت ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها روایت میکنن و امام مسلم این روایت رو آوردن. میگن که از حضرت عایشه پرسیده شد که پیامبر صلی الله علیه و سلم نماز خودشون رو با چی آغاز میکردن؟ سئلت بأي شيء كان النبي الله صلى الله عليه وسلم يفتتح صلاته اذا قام من الليل. بعد که شب برای نماز بلند می شدن با چه چیزی یا با چه دعایی نماز خودشون رو
آغاز میکردن که این دعا با توجه به این که در این حدیث اومده در نمازهای شب بیشتر ثابت هست، ولی خب محدودیت نیست. فرض کنید اگر در نمازهای دیگر هم خونده بشه مانعی وجود نداره، ولی اولویت در اینجاست که دو دعایی که ما در ابتدا گفتیم سبحانك اللهم و اللهم باعد بینی بین خطایای، این دو تا دعا بیشتر در نمازهای فرض وارد هست، اما نمازهای سنت و نمازهای قیام اللیل و نافله بیشتر دعای طولانی بعدی که خدمتتون ارائه میشه و شد در سنت ثابت هست. یکی از این دعایی که در قیام اللیل اومده این دعا هست که پیامبر صلی الله علیه و سلم کان اذا قام من اللیل افتتح صلاته، پیامبر اونگاه که برای نماز شب بلند میشدن نماز خودشون رو با این دعا آغاز میکردن: اللهم رب جبریل و میکائیل و اسرافیل. بار الها، پروردگار جبرئیل و میکائیل و اسرافیل. فاطر السماوات والارض، آفریدگار آسمان ها و زمین. عالم الغیب و شهاده، عالم و آگاه بر نهان و آشکار. عالم الغیب و شهاده. انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیه یختلفون. تو هستی که حکم میدی بین بندگان خودت در اون چه که با هم اختلاف میکنند. تو هستی که در موارد اختلاف بین بندگان خودت فیصله میکنی. اهدنا لما اختلف فیه من الحق باذنک. اهدنی لما اختلف فیه من الحق باذنک. اون چی که در از اختلافات صورت میگیره با اذن خودت، با اراده خودت، با امر خودت، من رو راهنمود کن به سوی حقیقت. حقیقت رو برام نمایان و آشکار کن. انک تهدی من تشاء الی صراط مستقیم. به تحقیق تو هستی که هدایت میدی اون کسی رو که بخوای به مسیر مستقیم و راست. در زندگی انسان موارد زیادی مواجه میشه با اختلاف نظر، با تعدد آرا، با تعدد افکار و اندیشه. در خیلی از موارد هست که اختلافات نزاعهای فردی هم هست. فرد با فرد اختلاف داره. خب اختلافی که فردی هست، دو طرف ادعای حق بودن میکنن، و اختلافاتی که جمعی هست مجموعه ها هستن که ادعای حقیقت میکنن. هر طرفی میگه من هستم به حق و طرف دوم میگه من هستم به حق. این اختلافات به هر گونه‌ای میخواد باشه، چی میخواد اختلافات حقوقی باشه، چی میخواد اختلافات حقیقی باشه، در ارتباط حقیقت ها باشه. حقیقت های موجود در جهان، حقیقت های فکری، حقیقت های فقهی. که حقیقت چی هست در مسائل فقهی؟ مسئله فقهی هست، اختلافی هست، حقیقت چی هست در این اختلاف؟ علاوه بر این که انسان برای یافتن حقیقت، برای یافتن حق مکلف هست که سعی و تلاش لازم رو اعمال بکنه. علاوه بر اون یکی از مواردی که انسان رو به حقیقت میرسونه و شرط رسیدن به حقیقت تلقی میشه متوسل شدن به الله متعال هست. دعا هست. این دعایی که ما در سنت میبینیم، پیامبر صلی الله علیه و سلم در واقع این دعا رو میکردن. برای پیامبر خب طبیعی هست که موضوع غیر از
اون چیزی هست که من و شما باش روبرو هستیم. به پیامبر وحی نازل میشد، ولی آیا در هر زمینه وحی می اومد؟ خب طبیعی پیامبر هم انسان بودن، در مواردی بود که بعد خودشون اجتهاد میکردن، وحی فقط تصدیق میکرد یا اصلاح میکرد. مهم اینجاست که پیامبر با مقام نبوت هم غیب، ادعای غیب دانستن و کمال علم مطلق داشتن رو نداشتن. پیامبر هم خودشون رو نیازمند و فقیر درگاه الهی میدونن که الله هست که هدایتگر هست و او هست که دهنده حقیقت هست. در نتیجه باید من به او همیشه متوسل باشم و به او همیشه رو کنم و از او فقط بخوام تا حق و حقیقت رو برام روشن بکنه. در این میان نکته مهمی که وجود داره این هست که قبل از اینکه این دعا صورت میگیره، قبل از اینکه این نیایش میشه، ستایش میشه. ستایش کجا هست؟ ستایش در شناخت پروردگار هست. پروردگاری که رب جبریل هست، میکائیل هست، اسرافیل هست. هر کدوم از این ملائکه نقشی دارن، وظیفه‌ای دارن و عبودیت بندگی الله رو به نحوهی میکنن. کسی که اونها رو جهت میده، کسی که براشون تعیین تکلیف میکنه، کسی که براشون تعیین وظیفه میکنه، اون الله متعال هست. هر کدوم از اینها، چی میخواد جبرئیل باشه، چی میخواد میکائیل باشه، چی میخواد اسرافیل باشه، هر کدوم از این فرشته ها در هر زمینه‌ای که مکلف هستن تکلیف خودشون رو مستقیم از امر الهی حاصل میکنند. خودشون هیچ حرکتی رو انجام نمیدن مگر اینکه امر و نهی الهی در اون باشه. این نیایش یا ستایش بگیم ربوبیت الله برای این موجودات که اینها الله متعال اونها رو داره مدیریت میکنه و زیر نظر الله متعال اونها انجام وظیفه میکنند. فاطر السماوات و الارض، اون الله متعال هست که کل این آفرید این جهان رو و در این آفرینش فطرتی گذاشت. هر موجودی با یک خصائص معین ایجاد شد. سلول های بدن انسان مختلف هست. هر سلولی یک فطرت داره، یعنی یک طبیعت داره، یک خصلت داره، یک وظیفه داره و بر اساس اون وظایف و بر اساس اون طبیعت انجام وظیفه کلی با جمع سلول های بدن میکنه. کل این آسمان ها و زمین، هر کدوم از این اعضای این کائنات با این گستردگی فطرتی داره، یک درون مایه‌ای داره، طبیعتی داره و بر اساس اون طبیعت فطرت زندگی رو سپری میکنه. فاطر السماوات و الارض عالم الغیب و شهاده، این آفرید این جهان رو و بر این جهان سلطه علمی کامل داره. هیچ چیزی از زیر نظر اون بیرون نیست، از علم او خارج نیست. علم الله اکتسابی نیست. علم الله علم حقیقی هست، به این معنا که حقایق وجود زیر نظر او هست. یعنی هیچ چیزی ایجاد نمیشه، وجود نداره مگر با نظر او. به اعتبار مخلوق ما علم گذشته و آینده و حال داریم، به اعتبار خالق علم داریم فقط. یعنی اون چی که او میخواد هست، اون چی که نمیخواد نیست. ما شاء یکون و ما لم یشاء لم یکن. بر هر چیزی او نظر داره، بر هر چیزی اون سلطه داره، بر هر چیزی اون نظارت داره. هیچ اتفاقی غیر از بدون آگاهی علم او و سلطه او و نظر او نمیفته. این اللهی که به این صورت حاکم هست، عالم غیب هست، کنه کیف همه چیز رو میدونه، حقایق براش روشن هست. اون اللهی که جهان رو آفریده و فطرت و کیف کنه جهان رو
ایجاد کرده، از اون الله میخوای میگی انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیه یختلفون. تو حکم خواهی داد در آخرت، تو حکم هستی، حکم فصل دست تو هست، حکم قطع دست تو هست. حقیقت ها پنهان و آشکار رو تو اطلاع داری. انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیه یختلفون. تو هستی که حکم میدی در دنیا و در آخرت. در دنیا اگر اختلاف بشه حکم تو هست، بعد ما به تو حکم تو برگردیم. فلا و ربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینهم. ما ایمان نمیاریم مگر اینکه در اختلافی که ایجاد شد اون رو حکم قرار بدیم، کتاب اون رو، سنت نبی اون رو. شرط ایمان هست. تو هستی که حکم هستی، ما تو رو بران حکم گرفتیم. هیچ احدی این موقعیت رو نداره. صفت حکم مال تو هست، خاص تو هست. حکمیت ویژه تو هست. انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیه یختلفون. اهدنا لما اختلف فیه من الحق باذنک. در حق و حقیقت، در مسائل اختلافی که در بین بندگان وجود داره، تو هدایت بده، ما رو حقیقت رو نشون بده و ما رو بهش رهنمود کن، توفیق بده. انک تهدی من تشاء الی صراط مستقیم. مشیت تو هست که در هدایت مؤثر هست. و ما تشاءون الا ان یشاء الله. مشیت الهی یعنی قضای الهی، حکم الهی. همه عقل و خرد بشر جمع بشه، اگر اراده او، قضای او نباشه، حکم او نباشه، به جایی نمیتونه برسه. اگر تمام بشریت فکر بکنه، حقیقتی رو در بیابه، اگر اراده او، حکم او و اگر مشیت الله متعال نباشه، نمیتونه حقیقتی رو بهش برسه. در نتیجه ما در مسائل اختلاف خودمون علاوه بر این که شریعت الله متعال رو حکم قرار میدیم، در علاوه بر اون متوسل میشیم به الله متعال و میگیم پروردگارا تو از ما رو رهنمود کنه، ما حقیقت رو نشون بده. انک تهدی من تشاء الی صراط مستقیم. تو هستی که هدایت میدی ما رو به سمت راه درست و راه رستگاری و راه فلاح و سعادت اخروی. امیدوارم که این دعا رو هم از کتاب‌های دعا بگیرید، حفظ کنید و در نمازهای مسنون و خصوصا نمازهای شبتون این دعا رو بخونید تا اینکه هدایت ربانی نصیب همه ما بشه. تا برنامه دیگه الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.